سلام دوستای گلم، به کانال نسی کوکینگ خوش اومدین. امیدوارم از آموزش این ویدیو لذت ببرین. برای درست کردن قطاب، یک لیوان آرد، یک عدد زرده چاقالو، ماست شیرین، ماست معمولی، 50 گرم کرده، پودر قند، 1.5 قاشق غذاخوری و گردو خورد شده و پیسته خورد شده به مقدار لازم. حالا هر چقدر دوست دارید. وانیل هم 1 قاشق، یعنی کل بسته وانیل رو البته من می‌ریزم. 1 بسته هم بیکینگ پودر. اول زرده تخم رو می‌ریزیم داخل زرده. وانیل هم اضافه کردیم، بیکینگ پودر هم به آرد اضافه کرده بودیم. حالا آرد کم کم میریزیم داخل مخلوط. خب الان خمیر رو میذاریم استراحت کنه 1 ساعت و این سراغ درست کردن به جای وانیل میتونید از برای درست کردن مواد میانی داخل قطاب، گردو رو با پودر قند مخلوط میکنم. حالا یه مقدارم دارچین به موادم اضافه میکنم. خب برای اینکه موادم حالت پودری نداشته باشه و داخل خمیر قطابم قرار بگیره راحت تر، این مقدار خیلی کم بهش آب اضافه میکنم. حالا میتونید شما از گلاب استفاده کنید.
بعد از این موادمون میریزیم داخلش. خب اینجوری اینو به هم میچسبونیم. بعد اینجوری بهش شکل میدیم. خب بعد اینو میاریم یه مدرم میتونید مواد دوباره بریزید. خب گردش کنیم. اینجوری به این صورت گردش. داخل فرن دمای 180 درجه به مدت 20-30 دقیقه. کاراملیزه که شد میتونیم پودر قدم روش بریزیم. من نریختم پودر پسته ریختم. امیدوارم لذت برده باشین. کانال من لایک کنید، سابسکرایب کنید، نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید.